Exclusive on Rappies Meek. Remix by PRB. دنیای گویه میدونی اینجا دور گل خودیه میدونی هرکی کسی زد نقابی به پیشونیش چیزی بازار داغ کلیه میدونی اینجا خیلی وقت تو خطره والا پایین رو برش گرفتار سرماست رستش هرچی دوست بی پدره پر مغز بیونره ولی بازم ناز خاره برد خوش خدا خیلی وقت خوابیده و دیگران دلیلشم این همه سوالای بی جواب بچه کوچیکی که میگه خواهش یکی بخر باشه شای بیگناهش میدونی چیه منم با این دنیا لجم با پول لجم با خلق دو پای بچه 100 دفعه کردم سیب و بچه دیگه تشه بستم به کیری کچه چرا نمیمیری انتهای جاده است شام آخر قدر زنده رو ندونن مردن عاقلانه است همش عشق بریزن و حلوا تو لپه خدا بیا مرزه نسلی گرفتن و بردن خونه هنرمند مردش خوبه میشه آدم از جسد تشکر کنه لباسات بریز دور کفن خود شده چرا نمیمیری شاید معروف شی استعداد داری زنده بمونی شاید حروم شی خوک مرده گاو پیشونی سفیده اینجوری نمیشه بخوای رو بدن دیده بشی باید کبوشی بخوای با تکس بندازن باید معلوشی میتونی روشن مثل سقار تنوشی ولی باید بسوزی و تموم میزنی به سیگار تون پکرام تا کم حرف نمیزنی سمون بود که انقدر خسته ای دسته به قلم نمیره تو هم مسیری پا میذاری یه طرفه میشه رود زمستونات بی بهار شدی به هرچی دورته بی تفاوت مثل کرم که انگیزه تو سینش سوخ شد عاشق تاریکی شد تو پیلش مون میگی پرشه با زبای خونه کاشکی از گرمایی که بابا دیگه تو صداش نی از زبری که تو شبت نبارید و صاف شد خورشیدی که بزنت نتابید و ماه شد تو که با خودت تو جنگیته میگی هیچی نمیزنه چنگی بده پر درده تو دل تو نمی جنگی و اصلا دلیل این سنگینی تو نمیفهمی نه تو نمیفهمی نه تو نمیفهمی نه تو نمیفهمی نه Rappies Meek. Remix by PRB. گنجشکک های بی نام و نشون پرنده های بی هم زبون بهتره دیگه بری خونتون دردتون نخورد به دردمون کم زدنتون بستنتون ها کم تو قفص کردنتون باز اومدین اینجا واسه پرواز کم نکرده کردن گردنتون از اینجا مثل غریبه برین از این شهر واسه همیشه برین دنبال یه شهر بهتر شاید به امید یه نتیجه برین از سرتون زخم بدنتون غمتون نوکتون جیک صومتون ترس تو شبتون و حبس نفستون نفسم گرفت سر صبح یه نخ سیگار تا چشم باز شد روی میز تیکت با پول نقد و پاسپورت یه کبریت یه بنزین یه رویا یه خونه یه گول خاطره که باید جا بمونه این یعنی رفتن کوشیدن امروز تا ساختن فردا سوزوندن دیروز تلفظشو بیکس ببین طرف یه جا دیگست اینا دستیس بازی است بدون تلافی هاشی است بر آیه اول از مفهوم آزادی مبهوس تو واژه آزادی دو دستم پوچم گل تو مغزمه تک دوسته کشاورز جنس مزرعه واسه مارزوی بومبست نکن که گنبد من ساخت گل دستتو عزیزم من هسته یه شکافتم اما فیدم خیلی ها میخندیدم به چقدر آدم پیرم دیدم میگفتی کجا ولی نشنیدم کی دسته کنده طرف هم که فشنیدم وقتی همه میگیرن تقریبا خوب باشی وظیفت با این تقدیرمه حاجی نداشتم حتی تو تقریبمه خوب باشی به یه پوت که موفق دیدنه رود باشی میزنن زد جلو یه و دیدی پریدم بهت اگه پول داشتی میفهمیدنه شعرو دوست داشتی تفریحمه ما که میکنید خب با در تلاش اما هی روزگار نامرد یواش دل ما به تنهایی عادت نداشت انداختیم تو وسط آدم بلاش
Remix by PR Beat. چقدر افته نگه داشتم تو دل پیرم، چقدر دویدم و فهمیدم رو سرت میلم. وقتی منو دیدی به هم میگی چه قبراق شدی، ولی من میدونم از تو چقدر ترکیدم. اون آدما که نوکرتم بهت میگن، با چند تا کلام چرب زبونی تو دلت میرن. کافیه که بلا استفاده بشی، اون وقت میبینی که مثل یه تیکه ورق چیره دیدن. گفتی حرف دلو به غریبه گفتی، واسه زخم همه مرهمی صلیب سرخی. به تو که رسید حولت دادن سری بیفتی، رو تل موشت پیدا میکنی پنیر مفتی. یاد نگرفتم از کسی درس اتحاد، فقط یاد دادن که برم جلو با ترس و استراب. تجربه هم به هم قصه داد، مثل باد استفاده کنم از این استعداد. تو رو خدا زدی زانو تا بشه پلید و دور، زندگی با نفس آروم تا نشی نابود. مثل همین قانون یا همین تابوت، صدای بارون میاد نبوده در اینجا نور. از سخت خواب میاد وقتی هستی خواب بیدار، از سمت کوه مادیات میاد باد زیاد. دیدم ما زیباست اما ندید نابینا، دست پدر رو بگیر و با ما را بیا. تشنه یه زندگی بهتر و بهتر بوده قصد یا بفر، کشیم نفت ملت دنیا مجسیف به علت ثروت. شیطان میاد جلو منم بشه سمو بدم، نه دورو بر من بوهای منو اشکالی نداره نبودن تو روزنامه نو. همه چی تو امروز و روزای جلو، سردو میکنی چیزایی رو که نور داره ترو. پدرم 8 صبح میرفت سر کار، آخر شب میومد خونه. الان 25 سالی میگذره، به همین برکت قسم زندگی پدر همونه. همیشه میگم تفریح پدرم خب چیه، عاقبت به خیریه، من حیف نونه. به دست آوردنه یه لقمه نونه، عدم ریختن حتی یه جرعه خونه. گفت نکن کردم، گفت نکش کشیدم، گفت نرو رفتم. آخه چقدری من پستم، ای خدا چقدری من پستم. اگه ساعت زمان تو اون فیلم برسه به دستم، بوسیدن دستش که سهله، بی خیال حس حالش اصلا. حاصل آخرین درگیری قلب و مغز من یه اشتباه خوب بود، من تو این جنگ رشد کردم، جنگی که واسه من انگیزه شروع بود. زیر دستم به شعر نسرگونه بود، بالای سرم پرک‌های سخت خونه بود. من از نوع نگاهم حرف زدم با تو، بقیهش مهارت بازی آروز بود. من حرفامو زندگی کردم، زندگیمو نوشتم، اینقدر عجیبه فقط بهش میخندم. من یه دنیا میسازم، واسه دیدنش چشامو میبندم.